یکی از دخترم دیگرش باشه پسرم من چیکار کنم؟ من رو ببخش دخترم. رو از اینجا رو. از اینجا رو. شما کی هستید؟ زودتر رو. آوازتون شناس می نماید مگر شما رو میشناسم. گفتم گریز. پسرم برادرم برفی برات ببخش دخترم. دخترم ببخش مرا دخترم. به خود بیا دخترم. برفی خوب هستی؟ بیا خوجا بیا از اینجا می رویم. زودتر باش زود. تو با اون طرف رو بایش. خدایا مدد کن. زودتر باش. مجده با من چی شد؟ یک کس از پشتت زد. اگر رسیدم می اومدم تو رو می کشت. آن دختر کجا شد؟ اون شخص او را گریزاند. تشکر به تو زبیر برای نجات دادنت. مجده زبیر اینها کجا شدن؟ بده ها چی گفت شد؟ با ما حمله کردن. کی حمله کرد؟ دختر را دستگیر کردم. کسی با پشتم زد. از هوش رفتم. زبیر مرا نجات داد. کی مجده را زد؟ نمیدونم رویش رو ندیدم. مادامی که مجده را نجات داده باشه چطور او را ندیدی؟ تو دروغ میگویی. دیدم مردی از این جسه بود اما او را نمیشناسم. کی بودنش رو هم نمیدونم. دختر را گرفته گریخت. بچه‌لر کجاست؟ او را ندیدم. ابله این را ندیدم و این را ندیدم. پس چی را دیدی؟ چرا ایستم؟ این آدم دروغ میگوید. تو مرا بد میبینی برای اون که خلطه ها را یافته دادم. گپ زنیش را بین. تو چی گفتن میخواهی؟ بده وقتی به قرارگاه رفتیم به سیمن گوی مسئله را خودش حل کند. دختر به کجا گریخت؟ به اون طرف. زود رفت آنها را یابید. هم بچه و هم دختر را یابید. بلش بده. آنها را زود یافته به قرارگاه بیارید. به قرارگاه میرویم. راه گرده. ایستا به تو کمک کنم. زینب کجا شدی دیلا؟ خواطر شدم. یکون کس تو رو ندید. قریب به دست میافتادم زینب. من به تو گفته بودم که نرم. بیا به درون درم. حاجت به پنهان شدن نیست زینب. آنها از دیه رفتند. بله رفتند. اما نفرانی زیاده رو با خود بردند. دختری امکت آیشه رو هم بردند. چی؟ آیشه رو هم بردند. دختر جانکم وای دخترم مادر بنا نگهدار خدا جان دخترکم دخترم وای دخترم خدایا در بنا نگهدار دخترم را وای دخترکم یه نکنه دفعه گلی سردازم خبر میگیرم آیشه رو بیابرم شما خدایا دخترم حالا میبینید خاینان وزیر به خانه ها در آمد آدم جمع میکنید.
همین طور در خانه هایتان بشینید. گوش کنید اکا، از دستمون چی میآید؟ شما گمان میکنید که ما را نمیپراند؟ صبر کنید اکا. اگر تو ترسی نرو خومی، من میروم دخترم را میارم. بیایید. صبر کنید اکا. شما چه خیلی جوان مرد هستید ها؟ آرون آمود دارید، همین طور نیستید. آنها سلاح دارند، کارشان آدم کشی. چی طور من و شما مقابل آنها میبراین؟ حرفی ما را میپرند. پدر. زینب دخترم. علی چه حال داره؟ خوب هستی؟ خوبیم پدر. آیشه رو بردم. ها دخترم بردم. هیچ کار کردن نتوانستیم. از دست ما چی میآید؟ زود باشید، هزید، آماده شوید، میرویم. کی بود این آدم؟ برای چی با من یوری داد؟ خوجا نترس، اونها رفتن. بیاید آقای دکتر، ما هم زودتر رویم. صبر کن خوجا، اول یک با خونه اما که عبدالله رویم میلش. بیا. چی شده است بابا؟ چی شده است؟ همه‌شان رو کشتن. نخواستی همه‌شان رو کشته باشن. بیچاره ها شده بیچاره ها. مدادی ما گیرد تا کردن گرگون نکرده باشه. تو همین جایی است. این بیرحمی است. خدایا تو بزرگی، هیچ گناهی رو به جزا نمیمونی. زودتر باشید وقت را نگیرید. دیدی دیر کردید، باید خانه در قرارگاه میبودید. خودی ها در جمع شدیم سینون. آدمانی جمع کرده کن همین هایم. بله سینون. بله سینون. آن بچه در کجاست؟ نیافتید. چقدر نیافتید دیدی؟ بچه رو دکتر گریزنده است سینون. از پسش آدم فرستادن. دکتر حالا ایست دکتر، اگر روی خاطر استبار نمیبود نابودش میکردم. اکنون چکار میکنیم؟ تشکیلات از ما یک فدایی را انتظار است. چیکار کنیم؟ مجده دکتر رو دستگیر کردن. خواست از بچه رو دستگیر کنند. ناگاه شخصی پیدا شده به سری مجده زده دکتر رو گریزانده است. همین طور میگوید. همین طور میگوید؟ ها تو چی گفتن میخواهی بدی؟ در وقتی حادثه تنها زبیر همانجا بوده است. او این را گفت.
من به این آدم باوری ندارم. خودی او دکتر را گریزانده است. غیر از این دایم همراه مژده است. هر جاشان با هم تماما نزدیک شدند. من از دبیر شبهه دارم. شاید دکتر را او گریزانده باشد. دکتر او گریزانده است. از مژده هم یک لحظه جدا نیست. همین طور. بله همین طور. چرا او را نگاه می‌داری؟ او را به قتل رسان. باز چرا انتظار سینا؟ تو اینجا بیا. تو چیکار کردن میخواهی؟ چیکار کردم سینون؟ دکتر را تو گریزاندی. نیه کماندوم. دروغ نگو ابله. مژده اینجا بیا. همین آدم به سرت زد. مژده همین مرد دکتر را گریزاند. من مژده را نجات دادم کماندوم. خاموشی است. گپ زن مژده. در خاطر ندارم. به خاطر بیار مژده. من تو را نجات دادم. تو کی هستی؟ این من زبیر. من تو را نمیشناسم. لیکن شنیدی بدی در خاطر ندارد. باز تو میگویی که اینها دوست شدند. سینون این سینون آنها دروغ میگویند. کارت را کن. آماده شوید. میرویم زاد. میرویم زودتر باشه. زودتر راه گرده. روی دختری رفیق قایشه است. کن یک طرفیست. تشکر خیزبان. نوشی جان. نه تلفن کار نمی کند. گذر. اکنون چطور به سربازان خبر میدیم؟ چطور؟ بله زند از کار برآمده است. باری دیگر زنگ زد رئیس. کار نمی کند آخر. به من ده؟ الو دیده از من تو یکم کس تکنیک رو میفهمد؟ ها؟ اگر فهمد آماده تعمیر کند. من نمیفهمم. از برای خدا رئیس یک بار دیگر زنگ زن. یک بار دیگر زنگ محمد گوش کن. آواز هست؟ نشنوی؟ هست؟ آواز هست؟ به خدا نیست. انا گوش کنید. اینجا ده. الو یکان آواز نیست. بله البته نیست. برادران خفه نشوید. و سربازان خبر دادن نمیتوانیم. خوب اکنون چیکار میکنیم؟ همین طور نگاه کرده میشه. چیکار میکنیم رئیس؟ آنها آمده فرزندانمون رو گرفته برند و ما همین خیلی چینیم ها؟ کار میکنیم ما. درست میگویم. چیکار کنیم رئیس؟ من چیکار کنم؟ بیایید برادران. رفتیم برای رفتیم اکر. خفه نشو آقای حامد. بیایید برادران. زودتر برای اکر دیگ نشوید. البته یگان چاره میابیم. راهی یگانه این سلاح هست حامد. دیگر چاره نداره. آقای رافع چکل سیلا مگر این راهی حل است؟ برای نجات فرزندانمان مگر چاره دیگری هست؟ هست البته. چارهش جناب سبا است. جناب سبا؟ بله جناب سبا. بله میدانید که جناب سبا با تشکیلات همکاری دارد. در نزد تشکیلات آبرو دارد. اگر گپ را گیرد یک بار به نزدش روید عایشه را هاپی کرده از ذات تشکیلات میگیرد. من با طرفداران تشکیلات همکاری نمیکنم. ما با این گونه آدمان رفت آمد نداریم. باز هم یک فکر کنید آقای حامد. رفتیم حامد. رفتیم اکر. پدر چیگه؟ شما تلفن از کار برآمده است؟ از کار برآمده است گفتم. از کار برآمده است. تمام. تلفن از کار نبرآمده است پدر. تیمش کنده است. با من گوش کن. دختری بی عقل اگر در این باره به کسی گویی زبان رو کنده میپرپایم. فهمیدی؟ به خانه درو. دیدی از بین اینها یکم فدایی نمیبراید که چه؟ سینون 3 نفر میویان.
آن بچه در کجاست؟ بچه را دکتر گریزانده است اینو. رزلان ناوده برای حیوان، دفع شد از پیشم، دفع شد. های بردی اینجا بیا. لا بایسینو. اکنون چیکار میکنیم؟ تشکیلات از ما فدای انتظار است. کچه تو آنها را گرفته به قرارگاه بر. رو. مالش. کچه زود باش. بیدی، مجده، زبیر با من بیایید. ها بله. سینو با کجا میرویم؟ به خانه جناب سبا میرویم و البته برای ما نگار فدایی میآورد. بیایید. همتون روز به قرارگاه روید. فدایی با تو یاری داده میتوانم برای این جوانی را میشناسم. کار خوب میشود جناب سبا. با تشکیلات قول دادم اگر یک نفر نفرستم سرم در بلا میماند. وقتی که در دست فدایی نداری چرا قول میدی برادر؟ یک کودک بود جناب سبا. کجا شد؟ پریده رفت؟ کودک را دکتر گریزان جناب نخواد. اگر روی خاطر شما نمیبود آن دکتر را. پدر جون گفزم بیرم به اسب سوار شدن میخوام. چی؟ به اسب سوار شدن میخوام. آفرین پهلوانی پدر. رفته به محمد گوی تو را به اسب سوار میخواد. پدر جون جناب سبا سرتان تماما سیاه شده است. البته. یعنی این طور باشد با دکتر کاراتان تمام شده است. تمام شده است. چی بود؟ من به خاطر شما به دکتر دست نرساندم. من با دکتر کار ندارم. چه کاری که میخواهی کردن گیر. کاردار نمیشدم. دکتر لین این دفعه خلاصی نداری. مرحمت. خوجه؟ آقای دکتر به مطلب قبول شدی خوجه. نیم بعد در خوابگاه ده اینجا میخوانیم. با آقای مدیر تشکر گوی. تشکر آقای مدیر. تشکر به شما. بیا خوجه. با تو جای خوابت رو نشون دیم. آقای دکتر خدا از شما راضی باشد. خدا جای مادرت رو جنت گرداند خوجه. با کوشش های آن کس به اینجا آمدی. کاش که اکای بکری هم کاش که اکم هم در همین جو می بود. با جای او تو میخوانی خوجه. به خاطر مادرت و به خاطر یکت این کارو میکنی. دیگر کودکان دی همون چی؟ آنها چی میشوند آقای دکتر؟ یا خوجه رو. اونها نیز نجات مییابند خوجه. همه‌شان نجات مییابند. تو را از آن دارو خلاص میکنم.
سینان بسیار خوردم، دلم بیهوده شده است. بدی رفت هوای تازه گیر. خوب می شود. زبیر کجاست؟ سینون چه شد؟ زبیر نیست. اون مبلغ گریخته است. زود رفتم مجده را خبر گیر. حجرش در کجاست؟ من از کجا میدونم بدی؟ رفته یاب. هایست. چی شد بدی؟ زبیر در کجاست؟ نمیدونم. سینون چه گپ شد؟ مجده در جای خوبش. زبیر چه؟ با خدا نیست سینون. بدی زبیر را باید یابیم. در کجا میگردی؟ برای قضای حاجت برآمدم. زود رفتن خواب کن. رو زود. سینون این احمق چی کاری کردن میخواهد؟ با دقت باش. برفین دخترم، من آمدم. برای بردنت آمدم دخترم. تو کی هستی؟ از من چی میخواهی؟ من مادرت هستم دخترم. مرا نشناختی مگر؟ تو خواهین هستی. خواهین هستی. برفین خواهین هستی. دخترم. مادر. بخیر است انشالله. این خیلی خوب بود. چند روز شد مادرم رو خبر نگرفتم. یا اینکه خدا نگه دارم. دخترم رو بردن. دخترم
چیکار میکنم دخترکم را بردن. اینجا چی واقع شده باشد؟ خسته نباشید آقایان. سلامت باش رئیس. تلفن را تعمیر کردی رئیس؟ نه، آن تلفن تعمیر نمیشود. شما با تلفن مدد خواستنتون رو مانید و به نزد جناب سبا روید تا مسئله را حل کند. دخترتون هم زودتر برمیگردد. چیکار میگویی رئیس؟ از جناب سبا یگان چیز خواهیم. اون نیز البته یگان چیز میخواهد. نزد جناب سبا سرخم کردن یعنی نزد تشکیلات سرخم کردن است. آقای رافع خوب فکر کنید. آخر او دخترتون است. برای او را نجات دادن چاره دیگر ندارید. من برای خوبی کار میگویم. خیر خودتون میدونید. یعنی به من ده. پناهتان با خدا. خیر نباشد. خیر مالهایتان رو نقض کنید. خوش آمدید آقای طاهر. دیر کردید. بسیار خواته شده. کجا رو با مکتب برده ماندم دیلو؟ بسیار خوب. اما خیلی خسته می نموید آقای طاهر. از سلاح دارم با دشواری نجات یافتم. خدا رو شکر. یگان چیز می خواهید؟ شاید گرسنه باشید. رفته خوراک میارم. دیلو هیچ چیز نمیخواهم. در دیه یگان واقعا رخ داده است. سلاح دارم و دیه اومدند. مجده دارو در کجاست؟ مجده نمیدونم آقای سینون. در جایبم بود. سینون همه جای خانه رو کوفتیم یگان خیلی دارو نیفتیم. بله نیفتیم. تا قرارگاه صبر کن میاریم. آنها از حد گذراندند. سینون حتی مرا هم بردنی بود. نامردها. خودت خوبی دیلو؟ به تو ضرر نرسید؟ من خوبم. خواطر نشوید. اما دختران زیادی رو بردند. حتی دختر امکی رافع رو هم. امکی حمید خیلی غمگینند. زینب رو نبردند؟ خدا رو شکر که امکی حمید او رو پنهان کردند. خدایا شکر. حالا در وقتی نبودنی بابای ابراهیم آنها از حد گذراندند گویا؟ راست میگویید. وای سمچه نوشته اتون با زینب خیلی پسند اومد. با تو کف میزند؟ آشتی شدید؟ بله آشتی شدیم. زینب همراه کودکان است همینطور نه؟ بله در اونجاست. لیکن مشق رو خط کرد. چرا؟ پس از اینقدر واقعه های در دیه ما روی داده در آزمون اشتراک نمیکنم گفت. یعنی از تشکیلات دخترت را گرفتنده و تشکیلات تنها گپ شما میگذارد. اگر خواهید دخترم را از دستشان گرفته میتوانید. البته دخترت را از دستشان میگیرم آقای رافع، لیکن دو شرط دارم. چه خیل شرط؟ از این پس با تشکیلات همراه میشوی. چطور جناب سبا؟ من این گونه کارها را نمیفهمم. مرا با آن بیدین و به ایمان ها همراه نکنید. شرط دویمم جیانت به ما ضرر بسیار رسانده است. آن معلمه را آورده به ما میسپاری. جناب این چه شرط است؟ زینب جانم می شود، دختر دادرم است. من چطور او را آورده به دست شما میسپارم؟ خودت میدانی آقای رافع. یا جانت را میاری یا دخترت را فراموش میکنی. شما تماما انصاف نداره جناب سبا. آخرش خیل می شود. یکون چیز دیگر دیم چی ها؟ چوربا دارم، چوربا میدیم. همش را گیرید، همش را میدیم. تو دخترت را با چوربایان برابر میکنی. این سخنی آخرینم است. آقای رافع خودت میدانی، یا دخترت یا جانت.
مایلش لیکن با من کمی مهلت دهید. با تو 5 روز مهلت. اگر در مدتی 5 روز معلمه را نآوری عاقبتش را خودت بدانی آقای رافع. زودتر باشید، وقت را نگیرید. با تشکیلات خوش آمدی آقای رافع. خودش چرا؟ کمی برای چرا ایستاده زاد؟ رافع در اینجا چی کار میکنن؟ حاضر می آیم آقای رافع. زنان دیدی شما رفتن میرید، من رسیدم می آیم. خوب شد سینم. در ده یک جوان است. در سن کودکی خانه‌دار شده است. لیکن زنش رو پرتافته رفته است. عاقبت جوان و دختر معلوم است. از روی عرف عادت باید دختر را کشاند، نمی‌توانی؟ بله، لیکن جوان دختر را بسیار دوست می‌دارد. پراندن نمی‌تواند میگوید، اما آدمان او را مجبور می‌کنند. عاقبت چه شد؟ جوان دیوانه شد. این خیل آدم را فریب دادن آسان است. این طرفش را به من بدار. من فدایی را یافتم. با باوری و قرارگاهت رفت سینان. تشکر جناب سبا. خیر تا بازدید. سینان، در بین آدمانی جمع کرده اتان دختری رافع هم بوده است. او را باید هشت گیرید. با رافع مصلحت کردیم. این بعد به تشکیلات کمک میکند. غیر از این در مدت 5 روز معلمه را هم آورده به ما میسپارد. یعنی در نتیجه کارها خوب می انجامد. بسیار هم خبری خوب بود. خوش میماند. صحنه‌چه رو بازی میکردیم، بسیار خوب میشد اپا. بله خواهش میکنم بازی کنه معلمه. بچه ها من هم خیلی میخواستم، اما در این احوال چطور بازی میکنیم؟ غیر از این با این احوال نمیدونم چطور میشود. همه اندوهگینند، ترسیدند. با این احوال هیچ کس به فرزندش اجازه نمیدهد که در مسابقه اشتراک کند. حق است، لیکن این معنای آن را ندارد که ما آنها را راضی کردن نمیتوانیم. طاهر خوش آمدید. خوش آمدید آقای طاهر. خوش باشید بچه ها. برای صحنه چه نوشته‌تان تشکر زیاد طاهر، لیکن ما اون رو بازی کردن نمیتوانیم. شما بازی کردن میخواهید بچه ها؟ خیلی میخواهیم آقای دکتر. بسیار میخواهیم آقای دکتر. نباشد با مسابقه بین مکتب‌ها تیاری بینید. اهل ده همه غمگینند طاهر. با کسی چیزی گفته نمیتوانم. با اونها حق هستم و من هم دیگر قوت ندارم. خیلی خسته شدم. مگر ما این صحنه چرا وحدت ملی نگذاشتیم زینب؟ مردم این منطقه با این صحنه از هر وقت دیده حاضر احتیاج دارند. نتیجه این بسر و سامانی ها در نبودن وحدت ملی است. این صحنه چه در اصل چگونه بودنمون رو میفهموند. یک جای بودن و یگانه بودن و پرقوت بودنمون رو میفهموند. ما نباید پس گردیم. پس گشتن این مغلوب شدن است. آخه تا مسابقه وقت خیلی کم مونده است طاهر. ما باشم یگان مراتب مشق نکرده ایم. به مشق موفق نمیشویم طاهر. موفق میشویم. باید موفق شویم زینب. من هم کمکتون میکنم. همه یک جای با کمک یکدیگر با مسابقه تیاری میبینیم. مایلش طاهر، چه خیلی که خودتان خواهید. بچه ها رفته همه کودکان رو جیغ زنید. بسر بیاین تیاری میبینیم. خوب شد است معلمه. کنی بچه ها روید، زود باشید.
زینب، من نه از دلسوزی با بیماری تو با تو خونه دار شدنیم. دیگر این موضوع رو نکشوید. التماس. گذر. زود باش. تو هم گذر. گیر. اینها رو پوشه. زود به درون دروه. من خود دیگران و دختران در یک جا ایستم. برای چی نمیستادن؟ های با گناه از چرای کار میکنی؟ هم عیب و هم گناه را پیش درا. تو خانگاه چی خوش آمدی خواهر. آنها را یافتید سینان؟ یافتیم. چیکارها رو انجام دادی؟ لباسای گفته‌ات را دادم، آنها رو می‌بینم. خوش آمدی. آماده ای که برای دعوایمان مبارزه بری؟ ها؟ مجد دارویش را گم کرد. زود خبر ده تا برایش دارو بیارند. مالش، لیکن چطور دارویش را گم کرده است؟ من از زبیر شبه دارم. گمان میکنم دارو را او گرفته است. چرا او میگرفته است؟ او دارو را چیکار میکند؟ سینان، من از او در حراسم. او را کشیم خوب میشود. کمی صبر کن بدی، میفهمیم. تو را زیر نظارت گیر. تو باشی هر چیز زودتر خبر ده تا دارو بیارم. همین که دارو آوردن زود با او ده. فهم سینان. مرحمت جناب. گذار. جناب، چه گپ؟ از تشکیلات خبر فرستادند. آدمان را که روزی گذشته از شهر آمده بودند، خوش چی شده است؟ همه‌شان را در راه کشتند. همه‌شان را؟ بله جناب. خدایا کاش مادرم آنجا نباشد. تو با کجا میروی؟ عزیز، آدمانی که روزی گذشته برای به تشکیلات داخل شدن آمده بودند همه‌شان را کشتند. راست است؟ راست است. کاری تو چی؟ گریه کردن نیست. راست کارات رو کن. مادر، این چی بلا بود که به سرم آمد؟ مادر جون. به منظورم آمده اقلا یک بار مادر گویم. اون هم برایم پسش. و برات بگویم مادر جون، خواهشتان را اجرا میکنم. برای چی گریه میکنی؟ در بین اونها مادرت بزرگ پدرت بود که ناله میکنی. چی گفت است؟ چرا گریه میکنی؟ همان شخصی رو که همده هم گفته بودم. بعد؟ او در اصل مادرم بود. تو مرا بی عقل فکر کردی. چخل مادر؟ نگه ریشدار بود. نه خدا مادرم بود عزیز. آن ریش ساخته بود. برای بطری رو نجات دادن پنهانی به تشکیلات همراه شدن. همان ریشدار زلال بود؟ بله قسم میخورم که مادرم بودن. التجا میکنم عزیز، خواهش میکنم جسدشون رو به اینجا بیار. هیچ نباشد او رو گوه رو نمیرسی. خدایا توبه. به این زن میگره. یعنی زلال با تشکیلات همراه شده بود؟ این را خورد دخترم. با تو یک چیز گفتم میخواهم. چی گفتم میخواهی؟ گوش کن دخترم. من سخت پشیمان شدم. درک کردم که این راهی درست نیست. بین آدم‌ها میگن نه دین دارند و نه ایمان. آنها با کردها هم هیچ علاقه ندارند. گفتنیم که من از اینجا گریختنیم. بیا تو را هم گریزاندم به نزد مادرت برم. من نمیگریزم. یک سرباز رو پروندم. حبس شده نمیخواهم. یگانه جایم تشکیلات است. تو دختر خوبی. باور ندارم که کسی را کشته باشی. حتما در این کار نافهمی شده است. رد از اینجا. سری ما رو در بلا نمان. های، او را تنها دیده چی کار کردن میخوری؟ هیچ، فقط صحبت میکردی. تو را نگوی ابله.
یگان کار نکردم چرا جنگ میکنی؟ معلوم میشود که تو دردی دیگری داریم. دمت رو گیرم نه خاموش. من تو را تو کاردانشان بوجده. بردی من او را میکشم. در اینجا چه گپ است بردی؟ چه گپ است گفتم؟ این ابله با مجده صحبت میکرد. چه نقشه در سر دارد؟ مجده چه گپ است؟ هیچ گپ نیست آقای سینون. با من خوراک آورد. همه شمید. خیز تو نیز همراهی ما برای عملیات می‌روی. خوب کاردار نشو بدی. مجده بیا تو هم همراهی ما میروی. مایلش آقای سینون. بیاید میروی. سینون این آدم چی کاری کردن میخواهد؟ کارت را کن بدی. تو به من باور نمیکنی سینون؟ باور میکنم. اول باید چی کار کردنش را فهمیم. رایکالتور همان طور یافت که گویا خودش گذاشته باشد. بله. شاید از آدمانی تشکیلات باشد. شاید ما را میسنجد. لیکن تو با دقت او را نظارت کن. اگر یگان کاری خطایش را دیدی به من خبر ده. جزایش را خودم میدیم. راگرد برویم. ای مجده با من دخالت نکن. سرم را در بلا نمون وگرنه به سینون میگویم. گوش کن دخترم. چطور به تو نزدیک شوم؟ چطور تو رو نجات دهم دخترم؟ چی شد به شما؟ کنی بگویید؟ آنها را پدر و مادرانشون اجازت نمیدینن اپا. آنها خیلی میخوان لیکن من به شما گفته بودم. پس نمیگردیم زینب. این طور باشد به خانه های کودکانی که نقش میبازند یک به یک میگردیم. میشود بیا میرویم. معلم زینب شما رو میفهمم. خیلی خوب میفهمم. لیکن احوال ده رو میبینید. سلاحداران هر روز به ده اومده نفری رو میبرند. خدا نشان ندهد اگر باری دیگر به خانه‌مون بیایم این دفعه ما رو میکشند. اما پدر جان بسیار خواهش نکن. نمیشود دخترم نمیشود. گوش کنید اگر خواهر خفه نشوید. التماس ما رو به این گونه کارو همراه نکنید. گوش کنید زینب از من تنها گفتن است. کسی به این کار راضی نمیشود. این را دانستم. خیر مایلش خودتون میدانید. چی گفت شد زینب؟ میترسند طاهر. آنها حق هستند. به فکرم کوششمون بیهوده است. کسی به فرزندش اجازت نمیدهد. شما به نزد یلدا روید. من حاضر میآیم. خوش آمدید آقای دکتر. خوش باشید. فاطمه تو در صحنه‌چه بازی کردن میخواهی؟ او میخواهد ولی من راضی نیستم. خودت هم میفهمی. حالا وقتی این گونه کارها نیست آخی. این طور باشد کی وقتش میشود؟ مرا گوش کنید. وقتی که ما این خیل رفتار نمودیم ترسیدیم و خود را به قفا کشیدیم اصلا وقتش نمیرسد. اگر خودی حاضر مستدی راه این راهزنها نشویم فکر میکنید آنها از کودکانتان را به کوه برآوردن دست میکشند؟ فکر میکنید از طلا و تاراج کردن رزق و روزی فرزندانتان دست میکشند؟ نگاه کنید. این مسابقه شاید یک فرصت شود تا آدمان از احوال بدی مردمی ده با خبر شوند. حداقل از حال و احوال مردمی ده همان از نزدیک شناس شوند. بعد میبینید که چطور به ده همان دست کمک دراز میکنند. اگر ما ترسیم آنها چی کاری که خواهند همان را میکنند. وظیفه ما نزد آنها سرخم نکردن، مبارزه بردن، یعنی تسلیم نشدن است. ایست کیستی؟ بیگانه نیستم. زبیرم.
بفی مادر خاموشی دخترم. مادر چی طرف اینجا افتادید؟ برای بردنی تو اومدم دخترم. مادر جون من یک آدم رو کشتم، دستم رو به خون زدم، رفتن نمیتوانم. در این کار حتما نافهمی شده است. تو به کسی ضرر نمیرسونی دخترم. درست میگوید مادر. اگر مجبور نمیشدم نمیکشتم. همین دفعه مجبور بودم، برای ناموسم کشتم. اصلا دیدی بفینم به خاطر ناموست کرده ای. کسی تو رو به یکان جای نمیبرم. جنگی مادرت همینجاست. تو رو پنهان میکنم. کسی نمیدهم تو رو. فقط تو روزی شب دخترم بیو گریزی. زی جای افلوس گریزی. میگریزی مادر. مادر به این طرف. ایسته در اونجا. چه گپ است؟ از کجا آواز برآمد؟ گرفتن سینون با اون طرف. تو همینجا ایستاده مرا حمایت کن. مایلش چی شده؟ چه گپ است در اینجا؟ با اون طرف گرفتن. در پشت خرسنگ ها کسی هست. احمد مادام گریختن چرا ایستاده ای؟ از پسشان روید حیوان ها. دستگیر میشوم مادر. من پنهان میشوم. توش به نزد آنها رفتم. مادر جون شما رو میکشن. به دیگر طرف ترم. دهی رفتم. ایستد نگریزید. مجده چی گپ شد؟ گریختن. چی بودنشون رو نفهمیدم. مجده او که بود؟ نمیدونم، در طوری که نشناختم. پراکنده شوید. همه جای را کابل زودتر. رفتم زود باشید. زود باشید. ایست. این من زبیر. تو در اینجا چی میکابی؟ گریزه ها را میکابم کماندون. گریزه رو با چراغ میکابی؟ سلاح در کجا سبله؟ از سراس مگه فراموش کردم. رو از اینجا رو. از نظرم داشت رو. میرنیم که چه؟ خدا این پرچم کجا شده باشد؟ خسته نباشی خانم کزبان. بخیرت چیکار میکنید؟ در اینجا چیکار میکنید؟ پرچم رو میکوبم پدر. یافتم. پرچم رو چیکار میکنید دخترم؟ سهله چه میمونیم پدر؟ در اونجا پرچم لازم است. کزبان ایستو دخترم. یادم نیست. چه سالش بوده است؟ شما نمیدونید پدر؟ معلم زینب کودکان رو برای صحنه‌چه آماده میکنند. در مسابقه بین مکتبی اشتراک میکنند. یه هی آبی کلام رو میبرد همه بشناسد. تو چیکار کردن میخواهی معلم؟ صحنه‌چه بوده است. فهمیدم سردارم. فهمیدم. چارش رو میبینیم. انا باز بهتر میشوی. وقتت خندید مجده. دروغیت را آوردن. تن اینها را خور. اینها بسیار نیستند که چه؟ خور هیچ گپ ندارد. خور مجده خور. اطاعت. فهمیدم سردارم. خورید بچه ها. خوراکتان رو خورید.
چی گفت شد سینون؟ در بینمان یک خواهی نست گفتم. من نه. از روی گم شدنی دارو گمان میکنم که خواهی عمیق زبیر است. کی بودنش را میفهمیم. چرا آنها با من مینگرند؟ همه‌اش را از خود کردم معلم، لیکن مادرم اجازت نمیدهند. چرا با او اجازت نمیدهید؟ احوال دیه را خودت میدونی زینب. حالا وقتی سحنت چه نیست. شما حق هستید خانم زهرا، اما حاضر عین مدعا است. آنها تنها ما رو ترساندن میخواهند، آینده فرزندانمان رو دزدیدن میخواهند. چرا با این اجازت دهیم؟ در اصل باید خودی حاضر این کار رو کنیم. چی میخواهی در آینده فرزندانتان مثل آنها شوند؟ شاید این صحنه چنان با آوازه دیه رو به بیرون برآورد، یا شاید دقت مردم رو به خود جلب نموده در دیه کوچک ما رو به بیرون میکشاید. مگر این بد است خانم زهرا؟ خیر میلش، تو معلومات عالی داری، خوب سر میفهمی. دختر مرا هم به صحنه چت همراه کن. تشکر مادر جان. تشکر خانم زهرا، تشکر. بیا رفتیم جانکم، رفتیم. چی میگوید؟ چیکار کردن میخواهد؟ کدام در کشاده میشوند که آوازه دیه را میشنوند؟ انا تشکر بگیرید. تشکر خیزبان. انا اینها رو هم به شما آوردم. اینها را به ما ده خانم خیزبان. خدایا توبه، این دختر مگر دیوانه شده است؟ مرحمت. به من ده، من میدونم. بفرست. زینب، زینب دیستو. حامد شهباز. شنیدم صحنه چه مادر میخواهی؟ با خواست خدا در مسابقه اشتراک میکنیم حامد شهباز. برای دهمون خیلی خوب میشود ها؟ انشاءالله. خیر مالش برای کار. تشکر، تو بازدید. خیر تو بازدید. در یگان خیلی مسابقه اشتراک نمیکنی. صحنه چتون رو با سرتون بلا میگردانم. برفین، با تو چی شد؟ کاری تو چی؟ رو از نزدم. این من برفین. تو کی هستی؟ من مادرت هستم دخترم. من تو رو نمیشناسم. دفش از اینجا. با تو چی شد است برفین؟ تو رو گفتم از اینجا رو، وگر نمیپرونم. رو گفتم رو. باز دارو عقلش رو ربوده است. چی گفت است رئیس؟ فوراً با سینام صحبت کردن لازم، خیلی مهم است. با سینام چی بگویی؟ در وقتی صحبتمون میفهمی تلفن رو ده. زود باشه، زود باشه، دغمه نکنه. گذاره یعنی زود باشه. زود در آماده شوید. تا کجا میبرید؟ بسر جنا، بسرهی. از این طرف. کسی دختری رافعه باشد یک قدم بپیش. کیست آن دختر؟ آن دختر کیست میگویم؟ من. نقص تو همینجا میمانی. گذر اینجا بیا. محرم بدی و قرارگاه روید. خوب شده است. راه گرده. کنی زودتر راه گرده. کنی زود باشه. زودتر.
راه گردید. الو شد فهما من حل میکنم. کچا همه را جغزم و دهه آبی کلان میرویم. بخیر است جناب، چی شده؟ آن دختری خواهین همراهی معلمه با سر بالا کردند. این دفعه خلاصی ندارند. هر دویش را هم میکشم. خدایا پسرم را هلاک میسازند. دیلو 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 یکون مشکلی داری دیلو؟ نه آقای طاهر. من به نزد الدو میروم. اگر لازم شدم جغزم. مالش. با تو چی شده است دیلو؟ بابایم هولان برنگشتند. یگان خبر هم نیست. خیلی خواطرم آقای طاهر. دیلو شاید کارشون طول کشیده است. امروز یا فردا حتما برمیگردند. انشالله. کچا تو همراه این دختر در جایی گفتم انتظار شو. وقتی که کارمون در گه تمام شد او را از آنجا میگیریم. فهموسینم. حسن با من بیا. کلی پیشتر شما با من بیاید زود. کلی به من ده. خانم فیضا تا اینها نرفت ممکن نیست. از چی میپوشم تو خدایا توبه. من چی گفتم که زود کار میکنم؟ انا ببین اومد. این سفرها خیلی مهم است. این رو باید خیلی خوب تلفظ کنی. با یک حسیاتی بلند گویی. فهمه؟ آقای دکتر لابای بیایید خدیجه، خوش آمدید. خوش باشی زینب. با آقای دکتر گفتنی دارم. شما رو گوش میکنم. ممکن است در بیرون صحبت کنیم. البته بیایید در بیرون صحبت کنیم. سیلو به دستان میآیم. در کجایی؟ وزیرها خیلی نزدیک آمدند. ایستید من آقا. بچه‌ها ایستید. سیلوها به دستان و دهن نزدیک شده ایستادند. شنیدیم همه که حمید. آنها آدمان زیاده را از همون بردن. باز دیگر چی میخواهند؟ چی خواستنشان را نمیدانم. خائنان دشمنی شمایند. شما را در کجا روی خیابان میکشند. هر دویتان باید از ده روید. با کجا میرویم پدر؟ دخترم بهترش از این ده گریزید. بیایید روید. رفتید. ایستید کسی به یگونجا نمیرود. همه‌تون همینجا ایستید. چیکار کردن میخواهی دکتر؟ به یگونجا نمیرویم اما که امید. تا مسابقه وقتی کمی مونده است. باید با صحنه چه تیاری بینیم. شما دیوانه شدید؟ پدر طاهر راست میگویند. این صحنه برایمان خیلی مهم است. سیلوداران تنها یک روز در اینجا میمونند. لیکن برای اشتراک در مسابقه باید یک سال دراز منتظر شویم. شما فقط ما و کودکان را تو رفتن سیلوداران در یک جای بخواب پنهان کنید که مشقمون رو دوام دهیم. بعد از آن در مسابقه اشتراک میکنیم. طاهر درست میگویند. و ما فقط جایی برای پنهان شدن لازم است پدر. فهمو دخترم، لیکن این قدر آدم را من در کجا پنهان میکنم؟ در پس خانه‌مان یک عاقل کهنه‌ای هست. انا در اونجا پنهان میشویم پدر. رفته در اونجا پنهان شویم پدر. ها شما چی میگویید؟ میلش مجبورم به گفتان گوش کنم. برای انتظار شوید. احتیاط شوید پدر. دیلو رو فراموش کردیم. اونها اومده اول نقطه تیبی رو تگرو میکنند. سعید فهمیدم آقای دکتر. حاضر رفتم با اون خبر میدم. انتظار میشویم. کجا شدید بابا جان؟ چرا تو حال نمیوید؟ سیلو دارم. در کجای دختری مسخره باز؟ و بیرون برو. بعد همون آمدیم. بیا گریخته به خانه. چه خیل خانه؟
به چی ها بگویی؟ رام از اینجا؟ مردم که باز دارو دادن دخترم باز خاطرش را فراموش کرده است. یک بلا کرده او را به خانه برم. شاید یک چیز را به خاطر بیاورد. میرویم بیدی به خانه معلمم میرویم. شاید در آنجا پنهان باشند. راه گردیم زودتر. بچه ها دوید زودتر زود باشید. بیایید به این طرف. پس کردید بچه ها. دوید زودتر نمت را گیری ابلا. آقای دکتر رفتاد. بیایید زودتر باشید. زود باشید. مرا جر زدید جناب. برون برا. شنیدم با تشکیلات خائن همراه شده است. از سینور خبر دادن لازم. با دقت باشد. فهمو جناب. من زود رفته خبر میدیم. عزیز چه گفتن میخواهی؟ جناب از آدمانی هفته گذشته به تشکیلات همراه شده کسی زنده مانده است. چی با یگان تویش خاندار شدنی بودی ها؟ از تخبیر الله جناب. یک مرد بود. نشانزنی خوب بوده است. او را رها کردند. حتی دیروز همینجا بود. چی شده است؟ همسرم خدیجه یک مادری بیعقلی دارد. دخترش در تشکیلات است. برای او را خلاص کردن به تشکیلات همراه شده است. لیکن او مرد است. به این چه علاقه دارد؟ گوش کنید جناب. آن زن ریشی سون این مانده است. حتی من او را نشناختم. او چه خیل زن است؟ او زیردی تشکیلات است. ما را هیچ دوست نمی‌دارد. فکر میکنم انسانی خوب نیست. یعنی خواهین همان زن است گفتنی ها؟ فوراً با سینان خبر ده. او را یافته آگاه کن عزیز. مرا فهمیدی؟ سینان در کجاست جناب؟ از جهه آبی کلان رفتنی بود. همان جاست. میلش من روم. رو زودتر رو. مادر خدیجه مادر جان خاموش دخترم عبوزت را نبرا. خدیجه برای چه اومدی؟ چه گپ شده است؟ مادر جان همراهانتان رو کشتن. من فکر کردم که شما هم مرده اید. به نسی برات رفتی؟ بله گفتنی بودم که برات. خاموش خوب شد که تو را دیدم. مادر جان قربانت باشم. مادر جان مادر جان خوبم. اکنون به خونه برم. هیچ چیز رو نمیفهمم. چرا گریخته نمیروند؟ در آغیل کونه چی کار میکنند؟ آنها با آزمون تیاری میبینند. سلاحداران به ده آمدن. میفهمی؟ آمید میفهمم اصلا میفهمم لیکن چیکار کنم؟ معلم کجاست؟ زینون دخترم در دهان نیست. مجده خانه را کابید. صبر کنید. همه دارو کابید. صبر بکنید. صبر کنید. با جناب سبا گپ زده بودم.
باید دخترم رو رها میکرد. حالا وقتی آن نیست. رو کار را کن. در همینجا ما رو منتظر شوید. بیایید. یکم کس نیست. به خانه میدرایم آقای. اول باید فهمید که در خانه هستند یا نه. بله درست. تو دکتر نیستی مگر؟ بله. رو. سینون تو را میکوبد و دستفتی تو را میپوشد. چرا با من کمک میکنه؟ در اینجا نیست. رو زودتر. باید به درون درویم. رو گفتم رو. گوش کنید همراه هم کودک کنند. باید به درون درویم. سینون در درون است. رو. برید از اینجا میرویم. رفتیم برید. آنها با دری زمین فرو رفتن. همه خانه ها را یک به یک میکوبیم. بدی زودتر. بله زود باشید. تو در اینجا چی میکوبی؟ در کجا بودنی دکتر و معلم را میدونم. در کجایند؟ با من بیایید. بدی راه گردید. زود باشید. سینان چی گپ است عزیز؟ مردر شما رفتن گیرید. راه گردید. رفتن گیرید. جناب سبا گفتند که با تشکیلات یک خائن همراه شده. میزانیم عزیز. در اصل و در عروسی من است. برای دخترش را از تشکیلات خلاص کردن با لباسهای مردانه میگردد. آن زن دشمنی تشکیلات است. از روی گفته ای سبا شاید جاسوس دولتی باشد. شاید زبیر باشد. چه آدم است؟ ریش دارد، کلش بسته است، چشمانی کلان دارد. شو فهم او زبیر است. خودش رفته او را به قتل میرساند. صبر کن. چیکار کردن میخواهد؟ برای کی کار میکند؟ اول این را فهم. برای سردارانمان یا اینکه برای دولت؟ بیا رفتیم. آنها در کجایند؟ به خانه در اومدند. سلاح داشتند. من از قصرشان رفته نتوانستم. فرما راه گردید. دیدی در آمده کابه. در آیه تر. دخترم اینجا خانه توست. قربانت شوم به خاطر بیار. دروید بچه ها دروید. زودتر دروید پر میکنیم معلمه. گذشته شینید چیری نکنیم. شینید زینب دخترم آب آوردیم. تشکر پدر. با من دی آلدو ما با بیرون نمیبرویم. یکون گپ شد خبر میدهی. معلش آقای دکتر. خیر به شما برای کار فرزندانم. سلامت باشید. تشکر. رفتیم آقای حامد. سینون خبر؟ در خانه کسی نیست سینون؟ تو بابا بازی میکنی؟ شاید رفته باشم. بیا او رو میکشیم سینون. مجده گیر سلاح رو گیر. تو را زنده نمیمانم. اونها رفته باشن عیبی من چی؟ من را نکشید. من دیها را خوب میدونم. آنها را به شما یافتم میدیم. دروازه نبلا خاموش. دیدی بیاید میرویم. دخترم با من یاریدی. کمک کن. با او کمک کنه.
سینا نمونده که او را کشم. شتاب نکن دیدی. اگر خودتمون ده رو میگردیم. ما دکتر و معلمه را یافته نمیتوانیم. کوششمان بیفایده است. مردم جهه جایشان را با ما نمیگویند. خیلی که آن دفعه نگفتم. چیکار میکنیم؟ گمان میکنم برای یافتن آنها راه دیگر هست. رافع، دو دخترت را میخواد. با جناب سبا مصلحت کرد. میدونم. با تو این طور میکنیم. به عوضی دخترت دکتر. در پس خانه عاقل کهنه هست. سر کنید. بیزار جون سواد چطور با آنجا میرم معلمه؟ ما نمیرویم فاطمه. آنها خودشون آمده ما رو تماشا میکنن. براستی آنها همینجا میآیند؟ ها شنیدید آنها میآمدند. واه چقدر اگر غالب باید ما رو به شهر میبرند. توهین راه گردد زودتر. بیایید بچه ها زودتر. خانه و کفتکاو کردید. باز چه میخواهید؟ یاسته بپوشید آبیا. بیایید بچه ها. بیایید بدن رو دروید. بیا جانکم. گذر درو. سرت رو احتیاط کن. رو با اون طرف. تو باشی به اونجا. بیا جانکم. شما نمی آیید. زینب دیگر جای خالی نیست. در درون نفس کشی دشوار می شود. دیدی در را شکن. در صندوق نور است. راست میگویی. کنی بیاید شکنید زودتر. شکنید. اینجا خیلی تاریک است. پیدا کن از تاریک میخواد. بذار چراغ رو میارم. خودتون را احتیاط کنید تایر. خاموش بچه ها. خاموش استید بر ما. همه جا را کوبید. استینا مگر نمی پرانم. سلاحهایتون را پرتایید. پرتایید گفتم. مایلش زودتر. مایلش نمکی زبیر. اکنون دفع شده از اینجا روید. زودتر روید. دیدی گفته‌اش را کنید. ایسا دیدی حال همه را من نکری سینا. این خواهین را مژده میکشد. برو پران مژده. پران مژده. بفی دخترم
او زن بوده است. بفین من مادرت هستم. این کار رو نکن دخترم. بفین نپران نگویم. آفرین مژده، عاقبت خیانتکاری همین است. زود بدی دکتر رو بکاویم. بدی در اینجا یک دریچه. بدی سینان در اینجایم. همینجایم. تسلیم میشوم. در آخر روبرو شدیم دکتر. دختر مسخره باز. ابله گذر. دو طرف کنی پیش درو دکتر. راهگارد الله. خدای زیلون خدای زیلون یک بار جستی ملخک، دو بار جستی ملخک دکتر. آخر بیا اول پرانی سینان بر تلفن را بردار. چی می گریزد؟ یکان راهی گریز دارد. الو منم سبا. شناختم جناب سبا. دکتر دست نرسون. چی؟ چرا؟ امر سینان با اون طرفش کاردار نشو. در وقتش رسیدید. آدمانمون در دهند. قریب که دکتر رو میکشتند. چی را تو سینان کرده باشد؟ من به تو گفته بودم سینان او را پرانیم. چرا با من مانع شدی؟ چرا؟ سینان سربازان به ده می آیم. چی میگویی که چه؟ خیس مجده سربازان می آیم. خیس حالا ایست دکتر. رفتیم بدی زودتر. حالا ایست دکتر. باز ما میخوریم. راه کرد بدی. خدای زیلون خدای زیلون خدای زیلون چشمهایتون رو پوشونید. خدای زیلون خدای زیلون خدای زیلون پیراهن تقدیم فیلم
سال 2011 در مرکز پرودوسری سیما پروداکشن از ترکی به تاجیکی گردانده شد.